درود و سلام خدمت همه شما همدیران و هموطنان عزیز و گرامی قدرم که در هر کجایی که قرار دارید. امیدوارم که صحت سلامت باشید. امروز در برنامه جدیدی تحت شماره 2 در برنامه تحولات اخیر جنگ تنش‌های بین ایران و اسرائیل صحبت خواهیم کرد و طول یک ساعت زیادتر در خدمت شما قرار خواهیم گرفت. همدیران و هموطنان عزیز، این برنامه توسط سازمان جوانان برای تاجیکستان برگزار کرده شده است. هدف فقط از برنامه خبررسانی به مردم شریف تاجیکستان است و هدف دیگری از این برنامه نداریم. فقط ما میخوایم که از معلومات هایی که از هر طریق پیدا میکنیم فقط در رسانه های مجازی به مردم تاجیکستان خبررسانی بکنیم و عموما فکر و نظر مردم رو راجع به قضیه هایی که انجام میشد بین تنش‌های بین ایران و اسرائیل بگیریم و فکر آنها را داشته باشیم. به همین اساس ما این برنامه را تصمیم گرفتیم که هر روز یک ساعت برگزار کنیم، ولی متاسفانه دیروز با سبب‌های که ما دیرتر اومدیم و دیگه بچه‌ها برنامه داشتن، ما برنامه رو برگزار کردن نتونستیم و امروز هم کمک دیرتر پخش مستقیم اومدیم. با اون سبب‌هایی که بعد از برادرها در روز دوشنبه پخش مستقیم دارن، ما نخواستیم در روز پخش مستقیم ایشان برنامه رو خبردار کنیم و منتظر شدیم که ایشان برنامه کردن میتونن نمیتونن، ولی برنامه که نکردن و ما به این اساس امروز بازم در خدمت شما قرار میگیریم و فردا روز برنامه خودی ماست و کوشش میکنیم که فردا بر وقتتر با وقتی برنامه همیشه برنامه رو آغاز کنیم و صحبت داشته باشیم. چون یک هفته بود که ما کوشش کردیم برنامه را در وقت اساسی بگذرانیم، برنامه اضطراری بود ولی دوستان برنامه‌شون کمک دیرتر شروع کردن بدون اعلان و ما دیگر با هم در یک روز برنامه داشتیم و چون این برنامه ها به میان نیاید کوشش میکنیم که در وقت‌های خالی این اخبارها رو برای شما برسانیم که تا خلردار نکنیم. دوستان و هموطنان عزیز گرامی، فقط خبررسانی از روز اولی که در برنامه ما هست، شما در پخش مستقیم توانید داخل شوید. روز اولی که ما یک ساعت در پخش مستقیم بودیم و اخبارها را از تنش بین ایران و اسرائیل به شما رساندیم، میتونید معلومات پیدا کنید در کانال جوانان برای تاجیکستان، چی در فیسبوک چی در یوتیوب شامل شوید. پخش مستقیم یا ساعت‌های ما را تماشا کنید و در اونجا تمام معلومات راجع همین حمله ها موجود است. ولی من کوتاه‌تر کرده از روز اولی اخباری که ما نشر کردیم برای شما میرسانم که کدام روز شروع شد و چی مشکلات ها به میان اومد. دوستان گرامی و هموطنان عزیز، اسرائیل یا که به اصطلاح دولت صهیونیستا و یهودیان روز 13 ایون همین سال، یعنی سال جاری، یک حمله خیلی وحشتناک را در ساعت 3 شب به وقت ایران، یعنی به وقت تهران، به کشور ایران یا که جمهوری اسلامی ایران حمله کرد. در این حمله زیاده از 200 هواپیما را روان کرده بود که اونها زیاده به 300 مناطق ضربه زدند که بیشتری از این جاهایی که ضربه زدند به مناطق مثلا نظامی و حتی محلی را در بر میگرفت که چندین نفرای ارشد حکومت جمهوری اسلامی ایران ترور کرده و کشته شدند و مخصوصا جاهای نفتی و جاهایی که نظامی بودند از طریق همین هواپیماهایی که کشوری غاصب ما نام بگیریم، چون ما هم طوری میدونیم مسلمانه و فلسطین برای ما عزیز است و اینی که اینها فلسطین رو غصب کردن، به این اساس ما در این برنامه مجبوریم که نام کشور اینها را همچون غاصب بنماییم. خب به شهر نتنز، فردا، اصفهان و دیگر شهرهای ایران و تهران بسیار حمله های سختی در اون شب صورت گرفت و زیاده از 200 زخمی و چندین کشته در روز اول از جانب ایران داده شد و این واقعا بسیار غم انگیز بود و سخت بود که یک کشور در بسیار حالت یعنی سختی اقتصادی قرار داشته باشد و بدونیم که در یک کشور دیگر به این کشور حمله کند و نه بس از اون که این حمله صورت گرفت، یعنی در حالی که خود ایران با ایالات متحده آمریکا مذاکره کرده ایستاده بود، تقریبا 5 مرتبه اینها با هم دیدار داشتن و برای از بین بردن همین پایگاه هسته‌ای یا اینکه کلا اورانیوم یا اینکه اتم بمبش ما اسم میگیریم، ایران برای با ایالات متحده آمریکا گفتگو داشت. حتی رئیس جمهوری ایالات متحده آمریکا دونالد ترامپ بارها اعلام کرد که به ایران هیچ کشور حمله نمی‌کند تا زمانی که ایران در گفتگو با ما قرار دارد، نه اسرائیل و نه کشور دیگری میتواند حمله کند. اما این حمله غافلگیرانه به سمت ایران
روان کرده شده بود، اگرچه یک روز پیش از این حمله میشد اثرهای اون رو دید که یک حمله یا یک واقعه در سرزمین خاورمیانه رخ میدهد، چون بسیار نمایندگان ایالات متحده آمریکا، سفیرها و دیگر نفرهای کلیدی را از منطقه خلیج فارس بیرون کردند و این خود یک نشاندهی آن بود که یک حمله غافلگیرانه یا یک واقعه در خاورمیانه رخ میدهد. بالاخره این حمله روز 13 آغاز یافت و همطور که شما میدونید ضربه های خیلی زیاد زد که حسین سلامی فرمانده کلی سپاه و چندین نفرهای دیگر، محمد باقری رئیس بخش امنیتی اون کشور و هزارها نفرهای یعنی چندین نفرهای کلیدی کشور جمهوری اسلامی ایران در این حمله کشته شدند و پایگاه هسته‌ای ایران مورد حمله قرار گرفتند و ساختمان‌های مردمی همطوری که شما دیدید یکی از نمایندگان همین حکومت که در خانه خودش در یک ساختمان بلندپایه زندگی میکرد، حتی اون ساختمان مورد حمله اسرائیل قرار گرفت و چندین ضررهای زیادی در این روز اول ایران دید و بالاخره همون روز یعنی روز 13 روزانه ایران با 200 درون عادی یک حمله انجام داد که او حمله کاملا از جانب اسرائیل از دفاع کرده شد، ولی شب همون روز با پلاستیک های همون راکت ها ایران حمله کرد که در نتیجه بسیار تلف های زیادی در اسرائیل، در تل آویو و دیگر شهرهای نزدیک آن رسید که ما نتیجه شدیدیم که روز اول اعلام کردن که یک کشته و بعدا گفتن 2 کشته و چند زخمی، که این بسیار حمله سخت بود از جانب ایران و واقعا بازم همون روز پرزیدنت ایران مسعود پزشکیان اعلام کرد که اونها آماده گفت و شنید با هر کشوری هستند در صورت انجام یعنی خاتمه دادن جنگ یا اینکه حمله نکردن بار دیگر به ایران آماده گفت و شنید با اسرائیل هست. ولی ما همون روز دیدیم که بازم یعنی ایران همون شب یعنی 2-3 مرتبه حمله کرد، حمله هاش به هدف رسیدن و اگرچه بیشتری اونها از جانب کشور غاصب اسرائیل یعنی دفاع کرده میشد، ولی به هر حال این حمله ها از جانب یعنی بعضی هایشون میرسیدن و بالاخره بازم اسرائیل در روز بعدی بازم حمله ها را آغاز کرد. ما همونطوری که دیدیم چندین نفرهای کلیدی ایران رو بازم مورد حمله قرار داد، ترور کرد و گفت که این برنامه حمله که اسرائیل انجام داده است به خاطر پیشگیری و خود دفاع کردن است و باید که تمام راکت های پلاستیکی ایران از بین برده شود و اتم بمب ایران و اورانیوم ایران کاملا باید از بین برده شود و به همین اساس کوشش کرد ترور کردن تمام اشخاص های کلیدی و مخصوصا دانشمندان هسته ای ایران رو که دانشمندایی که فیزیک بودن و اونها توانایی همین سازش اتم بمب را در داخل ایران دارند. و وزیر خارجه ایران هم نیز در روز بعدی این با زیاده از 50 کشور یعنی سفیرهای 50 کشور دیدار کرده بود. در اون دیدار او گفت که ما آماده خود دفاع کردن هستیم و ما شرطهای خود رو داریم برای اتم بمب و ما آماده ایم تمام اینها رو از بین ببریم و ما در گفتگو با دوستان آمریکایی این حرف رو گفتیم، ولی آمریکا این رو به نظر نگرفت. اونها میخواهند که کاملا حق ما را یعنی از این بیرون کنن و ما را محروم بسازن. ما آماده از بین بردن همین اتم بمب اورانیوم هستیم، ولی آماده اون نیستیم که از حق داشتن اتم بمب در کشور خود دست بکشیم. این حق هر کشور است و وقتی که خطرها برای ما وجود دارد ما آماده این حق را از این حق گذشتن نیستیم. اما ما از دولت‌های اسلامی و دیگر کشورها خواست که در این روند با اینها کمک برسانند به جمهوری اسلامی ایران و کمک ایجاد برسانند. بعد از اون دولت پاکستان یک بیانیه نشر کرد. در این بیانیه آماده بود که پاکستان آماده است با هر کمک‌هایی که لازم است در صورت هجومی که اتمی به ایران کمک برساند و علاوه بر این پاکستان این را محکوم کرد. دولت‌های عربی هم زیادش این را محکوم کردند و حتی امام مسجد الحرمین در صفحه ایکس خود یا اینکه توییتر پیشینه نوشت که ایران رو نباید تنها گذاشت در صورت از بین رفتن ایران حمله بعدی به دیگر کشور هاست و اسرائیل هدفش بزرگتر است و برای همین هر کشوری باید تنها نماند و باید که
از ایران دفاع کند. همین طور هم وزارت کارهای خارجه جمهوری تاجیکستان نیز این حمله را محکوم کرد و دیگر اعلام کردند که این حمله که از جانب اسرائیل صورت گرفته است باید محکوم کرده شود، در صورتی و باید با گفت و شنید، یعنی با مذاکره سر میز مذاکره بشینند و جنگ را خاتمه ببخشند. دوستان و هموطنان عزیز، خب این حمله ها همین گونه ادامه داشت، ولی امروز یعنی دیشب یک حمله خیلی شدید شب 14 و 15 بود اگر اشتباه نکنم، ببخشید 15 16 یک حمله خیلی شدید، بسیار حمله سخت از جانب ایران به اسرائیل صورت گرفت که ایران بیشتر از 100 موشک پلاستیکی و صدها درون علاهیده را اون کرد. ایران یک تاکتیک جدیدی را پیش گرفت که در روزهای اول این نقشه را عملی، یعنی این نقشه رو در نظر گرفت، یعنی اول درون هایی که روان میکرد که همون پدافندهای دولت غاصب اسرائیلی رو به بازی قرار بدهد که آنها درگیر شوند و به بیرون برویند و بعدا موشک های سختی را روان کرد که این موشک ها بسیار سخت به اسرائیل هم ضرر رساندند که اسرائیل اعلام کرد که زیاده از 10 تا 15 کشته که تا حال هم کشته هاش از زیر ساختمان ها پیدا کرده است و روز تا روز این ساعت به ساعت و لحظه به لحظه این تعداد کشته شدگان بالا می رود و زیاده از 200 زخمی در اینجا دیده شد. و در همین دوران در شهر خیفا اگر اشتباه نکنم، یک شهر بزرگ همین کشور، در برقی که در دستگاه برق یا این که همون گیسی که به همون شهر برق داده میشد، یکی از اتم و یکی از راکت های ایرانی در اونجا اثر کرد، رسید که کل شهر به برق ماند و چندین نوارهای دیگری را نشد که حتی پدافندهای اسرائیلی وقتی میخواهند بر بخیزن و دفاع کنن از راکت های ایرانی را در آسمان بزنن، خود اونها اشتباه هم برمیگردن و میان در همون جای نظامی که خود اسرائیل ساخته است در اونجا میزنن و یک ترکیش بزرگی دیگر هم در همون پایگاه نظامی اسرائیل صورت میگیرد. خب این معلومات های اخیری را که اگر ما از اینجا بخوانیم که چه اتفاق افتاد، ما ایران این گونه میتوانیم بیان کنیم که ایران بیشتر از 200 موشک پلاستیکی و صدها درون به سمت اسرائیل پران، برخی از آنها توسط ایراندام به طرفدار نابود شدند، ولی چندین راکت ها به شهرهای تل آویو، حیفا رسیدند. تلفات در اسرائیل 14 کشته و صدها زخمی، در ایران هم خیلی که شما میدونید باز هم حمله دیگری از جانب اسرائیل صورت گرفت که به تلویزیونی دولتی این کشور صدا و سیما و هزارها ساختمان های محلی این کشور هم رسید که در نتیجه تلفات مردمی زیاد است، چون هم در شما میدونید ایران اهالیش زیاد است و هر بمبی که به یک ساختمانی اهالی بزند در یک خانه ایرانی نه کمتر از 10 نفر زندگی میکند که میتواند این تعداد زیاده از 200 نفر زیادتر هم رسیده باشد. حالا تعداد کشته شدگان از جانب ایران دقیق نیست، ولی زیادی از خبرگزار او را با 200 نفر تلقین میتیند. در همین زمان دولت‌های عربی زیادش آمادگی گرفتن، قطر، عربستان سعودی، عمان و دیگر کشورها که بیاین ایران را قطعی اسرائیل به میز مذاکره بشنانند، ولی ایران را قاطعا محکوم کرد و گفت که با هیچ کشور دادگیری و گفتگو نمی‌کند تا زمانی که این حمله یعنی خاتمه نیابد از جانب کسی که آغاز کرده است و ما یعنی این رو نمیپذیرم. همچنان دولت‌های 7G گفتگوی بزرگ را ایجاد کردن و اونها یک دیدار را هم داشتن و از طرف‌ها برای مذاکره دعوت کردن و مخصوصا سران کشورهای انگلیس، آلمان، فرانسه و اینچنین سازمان ملل هم برای از بین بردن جنگ تایید کردند. اما روسیه و چین در سازمان ملل متحد هم برآمد کردند و روسیه شدیداً حمله اسرائیل را به ایران محکوم کرد و اینکه چین هم نیز این حمله را واقعا شدیداً محکوم کرد و گفت که این قابل قبول نیست و باید در کوتاه‌ترین فرصت از بین برده شود. و حتی بیشتر معلومات های را ضد و نقیض وجود دارد که پاکستان هم نیز
اعلام کرده است که در صورتی که حمله اتمی به خاک ایران صورت بگیرد اولین کشور خواهد بود که به ضد همین اسرائیل حمله اتمی یعنی جوابی خواهد داد و باید این حمله صورت نگیرد. حالا زیاد اخبارها میگویند که این حمله این حرفا ضد و نقیض است و دقیق نیست، ولی حالا این چیزی که ما از اخبارها پیدا کردیم به سمت شما میرسونیم. حالا همطوری که گفتم در همین حالت سختی یعنی امروز باز هم الکی اخبار رسیده شده است که اسرائیل یعنی حمله را آغاز کرد. همطوری که گفتیم حملهش به دفتر تلویزیونی صدا و سیمایی که یکی از تلویزیون های دولتی ایران است صورت گرفت و بعدا هم ایران هم بازم اخبار دادن که چندین حمله های از این جانب به ایران به طرف اسرائیل روان کرد، چندین راکت ها. حتی امروز نتانیاهو هم از این حالت خبر داد. بیایید ما همین حمله را که از دو طرف اخبارها را به سمت شما میرسانیم، یک از تلویزیون های رسانه‌ای داخلی ایران و از طرف دیگر از رسانه های خارجی که اون میتواند مفید باشد. چرا؟ چون ما در این برنامه بی‌طرفانه این حمله ها رو برای شما اخبار یعنی خبرگزاری میکنیم، میرسانیم، اطلاع رسانی میکنیم و بهتر است که از هر دو طرف ما اخبارها رو به سمت شما برسانیم. بیایید در قدم اول میگذاریم به صفحه فیسبوکی سید یونس استرروشنی که از شخصیت های شناخته تاجیک است که در ایران زندگی میکند و هر روز اطلاع رسانی میکند در صفحه فیسبوکی خود و ما از این اخبارهای نوار و موضوعاتی که هستند از صفحه سید یونس استرروشنی به سمت شما میرسونیم و بعدا برمیگردیم به صفحه های دیگری که اونها میتوانند معلومات بیشتری را از تلویزیون های غربی و اینکه از کشورهای غربی و خود یا اینکه طرفدارهای اسرائیل به سمت شما برسونیم. بیاید ما برمیگردیم به ویدیوهایی که نشر شد. بیاید دوستان نوارهای اولی که در اینجا نشر شدن، چون نوارها برای ما ضرر نرسانند، ما اول یک بار سنجش بگذارونیم تا بتوانیم این نوار برای ما ضرر نرساند، چون در روز قبلی متاسفانه کمی ضرر به نوار ما رسید. ما همونطور که دیدیم بعضی از شخصیت ها به نوارهای ما شکایت زدن و ما کوشش میکنیم که در امروز این شکایت ها موجود نباشند، ما نوارها رو شاید به طور دیگری برای شما برسانیم تا اینه که این برای ما هم ضرر نرساند و برای شما. برای همین من یک نوار را برای شما بمونم. اگر که این نوار اینجوری نه باید این طور باشه یا که این طور. بله، همطوری که میبینید این یک کشته شده اسرائیلی رو از یک ساختمان بلند و بیرون میبرورن. این اولین نواری است که نشر شده، این از شب گذشته است و نوار دیومی که در اینجا من به سمت شما میرسونم این است که یک ساختمان بلند اسرائیلی که توسط ایران زده شد. همونطور که شما میبینید بله، این نوار دیگری است که به سمت شما ما رسوندیم. همون طور این نوار دیگر اگر که خب این نوار دیگری است که از همون زد خوردی یعنی حمله های ایران به خاک اسرائیل است و یک نوار دیگری که من اینجا به سمت شما میرسانم، این نواری بعدی که من به سمت شما میرسانم اینجاست و بعدا برمیگردیم به نوارهای دیگه که از صفحه سید یونس استرروشنی هست. همطور که شما دیدید چندین نوارها اینجا ما از سامانه‌های مجازی برای شما نشر کردیم و اینچنین یک معلومات دیگر رو به سمت شما برسانم دوستان که در همین زمانی که حمله اسرائیل به ایران آغاز پیدا کرد و زیادی خبرگزارا و تحلیلگران در اینجا نوشتن که اسرائیل در اینجا پوشیدن حمله را با ایران یعنی کوشش کرد که
به مردم اسویشته غزه حمله های زیادی انجام بدهد و همین طریق دیروز اخبارهای زیادی رسید که مردم عادی که از همین روند بمب یعنی تیراندازی ایران، راکت هایی که طرف اسرائیل میرفتن، کسانی که خورسندی میکردن، شادی میکردن در فلسطین، از جانب پلیس همین کشور کشته شدن. و حتی دیروز هم سخنگوی نظامی دولت اشغالگر اسرائیل بیان داشت که حمله اونها در چند جبهه، یعنی جبهه اول در مقابل یمنی ها، جبهه دوم در مقابل غزه است و جبهه سوم در مقابل ایران و این چنین در مقابل حزب الله نیز یک جبهه دیگر تشکیل کرده است که اونها در 4 جبهه می جنگند. یعنی اونها علاقه جنگ رو نه تنها در مقابل ایران ادامه داده ایستادند و این چنین همونطوری که گفتیم به مردم اسویشته غزه نیز حمله رفته ایستاده است و هر روز اونها از خانه به خانه کرده میشن و جنگ در اون طرف هم ادامه پیدا کرده است که این بسیار جهان رو شوک کرده بود که چگونه مردم اسویشته که 2 میلیون در اونجا زندگی میکنند هر روز کودکان آنها و خانه های آنها خراب کرده میشن و کودکانشان کشته میشوند. این معلوماتی بود که زیادی رسانه ها گفتن که اسرائیل میخواست که این را بر حمله ایران بپوشاند تا اینی که مردم در نظر نگیرند، جهان در نظر نگیرند، تحریم ها در مقابل اسرائیل انجام داده نشود و با این حمله جدید سر و صدا ها را زیادتر میکند و کوشش میکند که حمله دیگری که در غزه انجام داده شده است بپوشد. ولی به هر صورت رسانه ها را پیگیر هستند و باید مردم این را فراموش نکنند که جنگ تمام و عیار در مقابل مردم غزه ادامه دارد و هر ساعت همین دولت غاصب مردم اسویشته غزه را به بهانه اون که گویا که حماس را از بین میبرد که در طول 1.5 تا 2 سال نه تنها یک حماس 20 چند هزاره را از بین نبرد، ولی به هر صورت مردم اسویشته غزه که 2 میلیون هستند هر روز اونها تعدادشان کم کرده میشوند، کشته میشوند، معلول کرده میشوند، خانه هاشون خراب کرده میشد، بی سرپناه میمونند. حتی حالت بحرانی غذا در غزه به یک حالت خیلی فاجعه آور رسیده است که مردم حتی نوشیدن، خوردن و هیچ مشکلاتی ندارند و چندین انسان ها از نداشتن غذا جان به جبار سپاریدند. بیاید برگردیم به موضوع فیسبوکی سید یونس استراشنی. خب همونطور که شما میبینید این سامانه سید یونس استراشنی است. ما این نوار عینو میمونیم. از یک هواپیما دیده می شود موشک‌های ایرانی قبل از پناه از یک هواپیما و این طریق اگر ما بالاتر بریم در اینجا هم طریق شما میبینید حمله امروزه به اسرائیل خیلی فرق داشت. ما اینجا صدایش رو خاموش میکنیم دوستان به خاطر که میتواند صداش میتواند چی داشته باشد. حمله های جدیدی که صورت گرفت شما هم طوری که میبینید اینا تمام راکت های پلاستیکی ایران که در تمام موضوع های اسرائیل به هدف میرسن. این سرزمین اسرائیل است و این ببینید حتی این نوار علاهیده‌اش هم هست. حالا در روند برنامه شاید برای شما بگذارم، ولی به هر صورت دوستان تا زمان ما این نوارها رو میمونیم فراموش نکنید لایک بگذارید، پدیلیت کنید، کامنتاری یا بیشتر بنویسید تا اینکه بیننده برنامه زیادتر شود تا اینکه معلومات تا چند میتونیم بیشتر به جامعه را برسانیم. این نوار دیگه است که از همون حمله انفجاری سامان‌های موشک‌های پدافندی اسرائیل. این اون چیزی است که من در اینجا را نوارا ببینید همین موشک‌هایی که برمیخیزند دویم باره برمیگردند میان خودش در همون پایگاه نظامی میخورند و ترکیش
همونطور که شما دیدید این نوار از این بود. نوار بعدی این ترسیش مردم در خانه هاشون و اهل غزه تقریبا زیاد از 1.5 سال شده را احساس میکنن و باید مردم اسرائیل هم بر بخیزن و از دولتشون تقاضا کنند. همونطور که میبینید ترسیش مردم اینجا بازم دوره هشتمین شیرگن ایران 8 مراتب شد به خاک اسرائیل حمله میکند. همونطور که شما میبینید 9 ساعت پیش سید یونس استرابشنی ایران نشر کردن و این حالت درگیری و آتش در داخلی اون شهرها و اینجا همونطور که شما ببینید آسمون در رفته شد از جنگ و این موشکایی هستند که در عراق مردم از ایران اینا رو میبینن که چگونه این موشک‌ها به توسط عراق گذشته طرف اسرائیل رفته شدن. همونطور که شما میبینید اینجا خب این ویدیو قبلی است، ما اینو نمیمونیم، این ویدیو کهنه است. و اینجا سفارت امریکا در تل آویو، سفارت امریکا در تل آویو هم مورد حمله قرار گرفت. همونطور که شما میبینید این سفارت امریکا در تل آویو و اینجا شما ساختمان‌هایی رو در تل آویو میبینید. ساختمان‌هایی که خراب شدن. خب اینجا این نفری که کشته شده بود از ایران هدف‌های قرار گرفتن پدافند نیروگاه برقی حیفا در حمله بمبداد امروز همون در شهر حیفا هم گفتیم نیروگاه برقی مورد حمله ایران قرار گرفت و این نیروگاه کاملا خراب کرده شد و همونطور که شما می‌بینید نوارها از طریق سامانه‌های مجازی نشر رسید و این ما به نظرم که در پایانتر همونطور که شما دیدید این بمب از آسمان اومد در اون زد. این ترکش ها رو شما میبینید اینجا، یعنی دو ترکش، یک ترکش، دو ترکش. خب دومین صبح تل آویو کشته شدگان را شما میبینید که برده شدند. این ساختمان‌هایی که تخریب شده همونطور که شما می‌بینید در وزارت خارجه از عکس کودکی را نشان میده وزارت خارجه ایران که در حمله اسرائیل به ایران کشته شده بود و اینجا حمله موشکی به تل آویو در بمبداد امروز. همونطور که شما می‌بینید نوار اگر اینا بمونیم می‌بینید موشک الان میآید در نزد این ساختمان‌های بلند در زمین یک ترکش خیلی بزرگی بود. این تایگه زد باز همون تکراری بود. این ویدیو قبلی است بدون شهر. خب این در کار نیست در ما. اینجا هم نوار بعدی. خب اینجا در مسئله تهمانی خب اینجا در این موضوع ما با این نفس کوهنوردی خبرنگاری بیا کو اینا گوش.
خب همطور که شما میبینید از معلومات هایی که رسید، اینجا مردمی به نظر اهل غزه هست. خب این مردمی غزه است. اینجا هم همطور که میبینید مردم غزه به ایران پیام میفرستند و اینجا هم یک بچه های فلسطینی خدای موشک های ایرانی به هدف بخورد. در اینجا بچه های مردم فلسطین. خب در اینجا سید سیسترافشانی از واکنشی یکی از شاعران و ادیبان تاجیکستان رو نشر کردند که در این مسئله بود و شادی اسیران فلسطینی از حمله موشک‌های ایرانی و هجوم اشغالگران. همونطور که شما می‌بینید اونها شادی دارند، ولی اینها اسیران وقتی که شادی میکنن میان اسیران رو دستشون میبردن اذیت میکنن. اینجا موشک سوید بمبداد امروز، همونطور که میبینید موشک‌هایی که امروزه پرواز کردن از طرف ایران. مردم خوشحالی میکنن فورا. اینجا در غرب ایران و اینجا همطور که میبینید موشکی که مرگ برای تصویرها را همطور که موشک‌ها چگونه به زمین میخورن. خب این یکی از علمای اهل سنت ایران. خب اینجا حمله صهیونیستی در صبح امروز کرمانشاه، در کرمانشاه هم حمله کردند اسرائیل. خب اینجا ما این نیاز داشتیم موشکی که در تلویزیون رسمی دولتی در وقت پخش مستقیم زد. اینجا پخش مستقیم است و همونطور که شما میبینید این تلویزیون صدا و سیما بود. همونطور که شما دیدید تلویزیون صدا و سیما مورد حمله قرار گرفت و این رو در وقت پخش مستقیم زدن. همونطور که شما خب همونطور که شما اینجا دیدید در این مورد ما برمیگردیم بالاتر بریم. این موزانی است که بعد از حمله خب دیگه زنده بود. این رو به سمت شما یعنی صحبتاش و در اینجا این فرقیت حمله را میگوید که وقتی اونها صدای موشک میفهمند فرار میکنند ولی ایرانی ها میمونند. اینجا اولی چیزی بود. ما برمیگردیم به تلویزیون افغانستان اینترنشنال و از تلویزیون افغانستان اینترنشنال یا که بیایم ما تلویزیون ایران اینترنشنال را ببینیم. حالا افغانستان اینترنشنال شاید که کمک فرق کنه. بیام من کامپیوتر رو انگلیسی کنم. ایران اینترنشنال، ایران این
بیا اینو پیدا کنیم. نشریال این ما ایران اینترنشنال رو پیدا کنیم بهتر خوبتر است، چون میتونن معلومات های بیشتری داشته باشد. ما بینیم کوشش کنیم که با چند پایانتر بریم، چند بتوانیم والا 10 ساعت پایانتر بریم اگر بهتر خوبتر است، تا اینکه ما بتوانیم از 10 ساعت بیشتر برای شما از ایران اینترنشنال. همونطور که ما از 2 سمت به سمت شما میرسونیم، سمت اول بود و برمیگردیم. ما تا اون زمانی که من این رو پایان میبرم یک چیز دیگر من به شما برسونم. بعداً ما اینجا یک نوار دیگه پیدا کردم که از کل حمله های امروزه به سمت شما در یوتیوب میرسونه. بیاید من این رو اول برای شما بگذارم. این نواری است که از یوتیوب به سمت شما برسون. بعداً برمیگردیم این مسئله رو باز دوباره. خب این نبم به سمت شما. این کدام بود؟ این بود. بله این رو ما به سمت شما برسونم. Earlier, Iran launched the most significant wave of military attacks ever directed directly at Israeli territory in less than 2 hours. More than 200 projectiles consisting of ballistic missiles and armed drones hit various strategic points inside Israel. همطور که شما می‌بینید میگه بسیار جای استراتژیک مهمی را در اسرائیل مورد درون ها و بالاستیک های ایرانی زدن. خیلی جاهای مهم. This is not an empty threat, not just a diplomatic bluff and not a proxy attack. This is a deadly retaliatory attack since the first conflict flared from country to country and its scale is very large. The attack began at exactly 2240 local time. Warning sirens sounded in Tel Aviv, Haifa, Ramat Gan to Ashdod. The Israeli radar system recorded the launch of more than 120 ballistic missiles and about 70 combat drones from Iranian territory in the direction of the Caspian Sea. All were launched almost simultaneously, not randomly, but in a coordinated formation. Within minutes, flashes of interceptor missiles filled the sky. Defense systems such as Iron Dome, David's Sling, and Arrow 3 were immediately activated. However, the wave of attacks was too big. Some missiles escaped and reached their targets. Haifa experienced a large explosion in the port area when one of the missiles hit a fuel storage tank. At Ramat David Air Base, 3 explosions caused serious damage to hangars and logistics lines. Even in Tel Aviv, 2 missiles managed to penetrate and cause structural damage to residential areas. This was a real test for Israel's air defenses. Not a training scenario, not a simulation. Iran used Zolfaghar Danful missiles, 2 types of medium-range ballistic missiles that are able to maneuver in the terminal phase and travel at high speeds. This makes them much more difficult to intercept even by the most sophisticated systems. Worse still, kamikaze drones were sent first to attack radar points and defense launch systems. Several Iron Dome batteries were reportedly disabled temporarily, providing an opening for subsequent missiles to penetrate. Several military analysts say this is the first time Dome became operational. Israel's defense system has been forced to selectively choose targets because the volume of threats is too great to handle all at once.
last night's attack was not just a spontaneous retaliation. This attack shows a significant increase in Iran's military strategy. Some analysts say what Iran did this time reflects a pattern of gradual but planned escalation. The targets targeted are not just symbolic, but vital points that can paralyze Israel's military and logistics operations. Iran uses a combination of medium-range ballistic missiles. خب این چندین اخبارایی بود که در اینجا به سمت شما رسوندیم. من برمیگردم به ایران اینترنشنال و از ایران اینترنشنال چندین نوارهای دیگه را به سمت شما میرسونیم دوستان و هموطنان عزیز. حالا ما برمیگردیم از ایران اینترنشنال، شاید چیزای زیادی به سمت شما برسونیم تا اینه که ما معلومات دقیق از اونجا پیدا کنیم و اگر شما مطالعه کنید ایران اینترنشنال از جانب غربی ها سرمایه گذاری می شود و بهتر خوبتر است که ما از این مورد هم در شما برسونیم. خب ما علاقه خیلی ایران اینترنشنال کار خیلی زیادی نوارهای خیلی زیادی نشر کرده است. بر اساس همین وقتی زیاد میگیرد که ما ایران اینترنشنال کم بیشتر بریم، ولی کوشش میکنیم از 5 ساعت یا تا 10 ساعت کافی است، زیادی بچم لازم نیست، ما به سمت شما برسونیم. خب 4 ساعت 5 ساعت ساعت. خب کافی است، فکر کنم 5 ساعت کافی است. نه حالا این چیزایی که در 5 ساعت به ایران اینترنشنال اومده است، ما از 5 ساعت 6 ساعت شده لکه کافی است. برگردیم ایران اینترنشنال و با سمت شما برسونیم. بعدا ان شاء الله که کوشش میکنیم که خب ایران اینترنشنال اینجاست. من خودم میتر کنم اگر شما میبینید در بخش مستقیم خود. خب اینجا از ایران اینترنشنال معلومات ها نیازی. خب اینجا میگه 50 زن و کودکان 25 زن و کودک در ایران کشته شدند. خب اینجا خب فکر کنم کافی است، از اینجا کافی است. چند ساعت ما داریم این حال؟ 8 ساعت پیش، از 8 ساعت پیش اینجا کافی است برای ما از اینجا شروع میکنیم. خب همونطور که میبینید ارتش اسرائیل خلبان زن اسرائیلی را نقش جدیدی در نابود فرماندهان زنتیزه ایفا کرد. خب یک برادر پیوست شدن اگر اشتباه نکنم، نصرت الله. بفرمایید برادر نصرت الله، ما هم زمان تا معلومات رو میاریم اگر چیزی گفتنی باشه بفرمایید. این تاجیک حال شب بیک انور ولیف در سمونه یوتیوب. برادر رو بزنی انور ولیف در سمونه یوتیوب چی داره؟ در مدن مزحک کاری میکنه. انور ولیف در یوتیوب ببینی کو کی است برادر، یکون ویدیو داره در سمونه یوتیوب. انور ولیف کی از بوی خوین؟ انور ولیف بچه ها پیداش کنین. انور ولیف پیدا میشه، حالا کی هستی مسخره کاری. خب این یکی از نوارهای دیگری که شما میبینید در اینجا ویدیوی رسیدن ایران اینترنشنال خاکی است که دوشنبه خرداد با بازار تهران تعطیل است. بازار تهران تعطیل کرده است. روایت شما 2 ساعت و نیم در صف بنزین. خب در اینجا در صف بنزین در ایران. خب معاون وزارت کشور دولت خاتمی برخی مردم حمله اسرائیل را تنها راهی تغییر حکومت میدانند. خب این از طریق دومین آتش سوزی در انبار نفت شهران در ایران.
خب در که نخستین وزیر سابق اسرائیل به ایرانیان فرصتی از این بهتر برای خیزش علیه دیکتاتور فاسد نخواهد بود. خب همطور که شما میبینید نتانیاهو بنیامین نتانیاهو نیز چند روز پیش از مردم ایران خواست که به میدان بخیزند و در ایران یک انقلاب بکنند، چون این روزهای خیزش مردمی است. یعنی میخواهند که انقلاب رو توسط مردم. دوستان گرامی، من ویدیوها را صداشون نگرفتم به خاطر اون چیزی که نمیخوام صدای ویدیوها باشه چون مشکل ایجاد میکنن. به همین خاطر ویدیوها رو من صداشون دور میکنم. خب آسیب وارد به ساختمانی در 5 تیوک در اسرائیل. همونطور که میبینید این خب پیداش میکنیم، منظورم مهم نیست. ولی در اینجا رسانه خطابی خب یکو ببینیم چی میگه. As the former Prime Minister of Israel, I have a special message to the Iranian people. Your time is now. Your time is now to rise up against your cruel dictators. You have a horrible regime and you're a good nation, an old, disconnected, corrupt and egotistical regime, a regime that is cruel and incompetent. This is the time to rise up. We've taken out the heads of the military, the heads of the IRGC. If not now, when? There won't be a better time. And I want to tell you something. Israel is not at war with the Iranian people. We're at war with the regime, with the nuclear program. We respect the Iranian people. Here I am in Bat Yam, the city where roughly 50 to 70 buildings. همونطور که شما میبینید از ایرانیان دعوت میکند که به میدان بخیزند و حکومت خمینی رو از بین ببرند، در صورتی که مردم ایران حالا در قسمتش از ترس اونه که بمب‌ها در خانه‌هاشون نزنند فرار کردن، بعضی‌هاشون این طرف و طرف رفتن و این شخص میگوید که ما با شما جنگ اعلان نکردیم، ما با حکومت ایران جنگ اعلان کردیم، با مکان‌های نظامی حکومت ایران جنگ اعلان کردیم و اتمی بمبی اون کشور رو از بین میبریم، اورانیومش از بین میبریم و ما هوای اون کشور رو زیر نظارت میگیریم، ولی زمینش در دست شماست و شما میتونین که انقلاب بکنین. هدف ای دخوره ایجاد کردن در داخل حکومت ایران است تا اینکه که مردم به میدان بخیزند و تظاهرات بکنند و به ضد حکومت بخیزند. این صحبت نماینده مجلس دیروز در مجلس سنای پاکستان مسبب کردن که در قبال سیاست‌های زشت اسرائیل با ایرانند و در تمام جایگاه‌هایی که نیاز باشه با ما خواهند بود. رئیس جمهور ایران مسعود پزشکیان از مسئله پاکستان خبر میده که در پاکستان خواهش دارن که حتی در پارلمان که در مقابل اسرائیل بیستن و به ایران کمک نظامی بکنن. خب ویدیوی دیگری از صف مردم در ایران میبینید که همونطوری که شما دیدید طولانی از خودروهای مقابل پمپ بنزین در پارک نهال جلبلاغه تهران شکل گرفته است. خب همطوری انفجاری محیط در جاده‌های تهران، یک انفجار دیگری شما می‌بینید در ایران. اینچنین سازمانی بسیج سپاه اعلام کرده که تشدید نظارت امنیتی سراسری بر رفت و آمد مردم، یعنی نظارت میکنن که کجا میرود. همونطور که شما می‌بینید در ایران متاسفانه خائن بیشتر شده هستند، کسایی که دولت را، حکومت را، مردم را زیاد میفروشند. حتی از مردم ایرانی همین دیروز اخبار رسید که چندین نفرایی را که در داخل ایران پهباد یا اینی که همون درون ها را آماده می ساختن از داخل ایران دستگیر کرده شدن، نوارشم در شبکه‌های اجتماعی هست. خب اینجا در سخنگوی ارتش اسرائیل اعلام کرده که کشورش در یک سوم از کل موشک‌های اندازهای جمهوری اسلامی را نابود کرده است. حالا ما نوار رو نمیمونیم، شاید برای ما شکایت بزنند، ولی من فکر نمی‌کنم که این خبر درست‌تر باشد. جنگ میان جمهوری اسلامی و اسرائیل با واکنش‌هایی که گسترده از سوی کنگیشگران سیاسی داخلی و خارجی از کشور رو برای شد. بیاین این نوار رو ببینیم چی میگه. چه نوشتن با همکارم مرتضی کاظمیان اینجا در استودیو همراه هستیم تا بخشی از این
دوستان اگر صدای ویدیو را نداشته باشید مرا خبر کنید. با همکارم مرتضی کاظمیان اینجا در استودیو همراه هستیم تا بخشی از این بیانیه ها رو به بحث بذاریم. مرتضی، بیانیه های زیادی منتشر شده، همه در مخالفت و نه به جنگ و نه به این آشفتگی که در حال حاضر وجود داره. چه نوشتن؟ نکات محوری اینها چه بود؟ این بیانیه‌ای که شما مرور کردین خب در واقع یک صدای بلندی از دل جامعه مدنی ایران یا بخش مهمی از جامعه ایران در اعتراض همزمان هم به جنگ هم به جمهوری اسلامیه. این خیلی قابل توجهه. یعنی اغلب این بیانیه‌ها تمرکز دارن بر این. خب این در موردی اون صحبت می‌کند که مردم ایران ضد جنگ هستند و در عموم در مقابل حکومت حرف میزنن، ولی همونطور که شما میبینید فقط ما بسیار شماره اندکی در صفحه مجازی میبینیم که در مقابل این حمله در مقابل حکومت ایران حرف میزنن. این حال بیشتری مردم در حالت فرار و نوگوری هستند. یک انفجار دیگر، تصویری نزدیک از انفجار در شهران ایران دیده شده است و این چنین نتانیاهو تهران رو تخلیه کنید. خب اینجا این اخبار ما بخونم دوستان. من از اینجا خواندن نمیتونم از روی اکران خودم، به خاطری که اینجا خیلی خرد نوشته میشه. من کوشش میکنم از اکران دیگری که در این بر دارم از اینجا ببینم. به خاطر وقتی کامera اینجا است به همین اساس من مجبورم که از اون شیشه دیگری بخونم، چون اگر من بزرگتر کنم امکان داره که و کانالی ما شکایت بزنن. از این طریق من مجبورم همین اخبار از این طرف بخونم، وگرنه من مشکل ندارم در فارسی خودم من اینا رو به فارسی میخونم. ولی همونطوری که شما موشک مرا در این پره میبینین در روی نشان نمیدید، به نظرم در روی اگر نشان نمیدید، ولی همونطوری که شما میبینید من اینجا رو اگر سبز کنم از اینجا میخونم ولی در اون طرف است، در این طرف نیست. ولی چون کامرای ما در اجازه است و مجبورم که از اون طریق بخونم، چون درجه خرد نشان میدم و خرد نمیبینم. بنیامین نتانیاهو نخستین وزیر اسرائیل درباره حملات کشورش به مواضع جمهوری اسلامی گفت، میگوید که تهران باید تخلیه شود و ما اقدام میکنیم. او با تأیید برای اینکه ما در مسیر پیروزی هستیم افزود ما برخلاف آنها به اهداف رژیم ایران حمله میکنیم. این در حالی هست که مقام‌های جمهوری اسلامی هیچ گونه هشداری برای تخلیه شهروندان و سخنگوی دولت پزشکان از شهروندان خواسته است که پیامک‌های هشدار تخلیه شهرها توجه نکنند. یعنی نتانیاهو علاقه در موضوع تخلیه مردم در اینجا صحبت میکنه، در حالی که همونطور که گفتیم در ایران تخلیه وجود ندارد، فقط یک تعداد خیلی کوچکی که در مثلا هم در شهر خانه دارن و هم در دهات ها، همونو فقط تعدادش برگشتن به دهات و تعدادش در همون کسایی که در دهات خانه داشتن، ولی تخلیه وجود ندارد، کسی از شهر بیرون نرفته است. خب موضوع دیگر روایت مصرف طولانی از خودروها، این رو 10 بار شد نشان میدن خیلی که ما دیدیم. فاطمه مهاجری سخنگوی دولت پزشکیان اعلام کرده که در حملات روزهای اخیر 25 زن و کودک کشته شده و 80 زن و کودک دیگر نیز مجروح شدند. خب مهاجریان گفت ما در یک جنگ تحمیلی قرار گرفتیم. سازمان‌های حقوق بشر مستقل آمار متفاوتی از زنان و کودکان کشته شده را در درگیری‌ها در ایران ارائه دارند. سازمان هنگو گزارش داده که تا کنون 29 غیر نظامی کشته شدند. طبق آمار این سازمان دست کم 12 کودک و 18 زن در ایران کشته شدند. خب این معلوماتی بود که در اینجا به ثبت شما رسوندیم. در سازمان حقوق بشر هنگا گزارش داد، اینا که علاقه در اون پایان گزارش داد. خب اینجا میبینیم هجومی برای خروج از تهران، انفجار و انسداد در جاده‌های ایران. خب در این اخباری است که از طریق خب دولت‌های غربی نشر کرده می شود. با تشدید حملات جمهوری اسلامی و اسرائیل مقام‌های راهنمایی دارند که نیروهای نظامی از تغییرات ترافیکی و تردید خبر می‌دهند. آزادراه تهران بس از قوعه انفجار مسدود شده است. ویدیوهایی که منتشر شده نشان می‌دهند که با انفجار در این جاده خودروها ناگهان مسیر خودرو تغییر داده و در خطوط مخالف به سمت مبدا بازگشت. خب این اخباری است که از ایران اینترنشنال. خب اینجا با گزارش رسانه‌های پاکستان دولت ایالت بلوچستان تمام گذرگاه‌ها را مرزی را با ایران و دلسوزهای کودکان را
پنجگو را بسته و عبور مرور را افراد و انتقال ساخت را تا اطلاع بعدی متوقف کرده است. حالا بیاین این اخبار رو از اینجا ببینید که پاکستان چه کرده است. به بلندش کنیم. در همین زمینه با همکارم جواد همدانی از اسلام آباد همراه میشیم. جواد، پاکستان مرز خودش رو با ایران بسته. مقامات پاکستانی درباره این تصمیم خودشون چی میگن؟ استدلالشون چه هست؟ خب پس از آغاز حملات اسرائیل به ایران و پاسخ ایران به این حملات، حکومت ایالت بلوچستان پاکستان گذرگاه‌های مرزی خود را با ایران مسدود کرده است. این مرزها شامل گذرگاه‌های گوادر و همچنان پنجگور می شود. از این گذرگاه‌ها عبور و مرور عابرین پیاده تا اطلاع ثانوی به حالت تعلیق در اومده و انتقال اجناس و مواد سوخت نیز متوقف شده. مقامات محلی از بلوچستان پاکستان میگویند که این تصمیم برای حفظ امنیت مردم و به دلیل وخامت اوضاع در ایران صورت گرفته. این تصمیم را معاونان اجرایی محلی گوادر و خب این اخبار دیگر دوامش مهم نیست. برمیگردیم بالاتر. بنیامین نتانیاهو نخستین وزیر اسرائیل دوشنبه اعلام کرد که به شهروندان تهران میگه که تخلیه کنید، ما در حال اقدام هستیم. خب این مهم نیست. مدیر خامنه‌ای در ادامه جنگ میان اسرائیل و جمهوری اسلامی گزارشی از برخی شهرهای ایران حاکی از بروز مشکلات جدی در زندگی روزمره مردم است. خب دیگر این را ما دیدیم. تصویر پهپادها از ویرانی‌های پس. خب این ویرانی‌هایی که ایران در اسرائیل کرده است اونها هستند بزرگ اسرائیل. خب این بناهایی که در اسرائیل خراب شدن در که شما میبینید این نوار رو کاملا این ساختمان ها دیگر مورد استفاده قرار نمیگیرن. خب بازم اگر بالاتر بریم، تعداد کامیون های حامی موشک در مسیر تهران علاقه به ایران همونطور که شما ببینید این نوارها نوار. خب این را ما دیدیم. خبر فوری سپاه استان مرکزی 6 پاسدار و 2 بسیجی خمینی کشته شدند. خب اینجا من از ایران جنگ. خب اینجا که ببینیم من از این جنگ هم خوشحالم هم ناراحت. خوشحال از این بابت که فرمانده‌های سپاه تروریستی پاسداران به درک این اشخاص مخالف به حکومتن. در غرب ایران هم یک انفجار دیگر. با مشکل سوخت، وضعیت کمبود سوخت و اینکه تقریبا یه جوری مثل جیره‌بندی دیگه، با دبه بیاد بنزین ببر و اینکه خیلی. خب دوستان گرامی، یک چیز را باید برای شما تایید کنم. همونطور که شما ببینید چهره اکثر خبرگزاران ایران اینترنشنال یعنی پارسی نیست، یعنی ایرانی نیستند و نه اهل افغانستان نه اهل تاجیکستان. از اشخاص به نظر میرسن که کسایی که علاقه زبان را آموخته. این رو من در نظر ندارم، این کارشناس است، ولی اون شخصی که دیگری که در اول همونطور که شما دیدید خبرنگار در عموم به ایرانی مانندی ندارد. به همین اساس بیشتر این ایران اینترنشنال از جانب غربی‌ها سرمایه گذاری می شود. حالا میتونه دولت عربی باشد حتی، ولی به هر صورت همونطور که شما میبینید بسیار دیدی مخالف با حکومت ایران دارد و همیشه در مقابل حکومت ایران موادها نشر میکند. ولی ما خواستیم که امروز از دو طرف اخبارها را نشر کنیم، از طرف طرفدار و اشخاصی که در مقابل ایران صحبت میکنند، تا اینکه خبرهای دقیق را از هر دو طرف به سمت شما برسانیم. ولی همونطور که شما میبینید این تلویزیون بیشتر اخبارهایی را نشر میکند که به ارزش‌های ایران ضربه زده می شود. مثلا شما دیدید تقریبا 10 خبر نشر کرده می شود. 10 خبر از اونی است که چگونه اسرائیل ایران را زد، چگونه مردم در مقابل ایران خستند، چگونه این احوالات صورت گرفت. ولی یک خبر دیگر هم نشر میکند که این خبر اونی است که اسرائیل از ساختمانش خراب شد، و در حالی که اگر شما در رسانه‌ها مجازی وارد شوید میبینید که ایران تقریبا بیشتری ضربه ها را در چند روز اخیر، در روز اول ایران ضربه زیاد خورد، ولی در بعداً دیگه تمام ضربه ها از جانب ایران زده می شود در خاک اسرائیل و ضربه های کمی از جانب اسرائیل به ایران زده می شود. ایرانی ها حتی امروز هم به قول خبر رساندن که بیشتری ضربه هایی که ایران عین حال خورده شده است از طریق هوایی نیست، یعنی هوا را کاملا محدود کرده است، از طریق اشخاصی است که در داخل ایران
جاسوسی میکنن. یعنی جاسوس ها زیاده، یعنی خود ایرانیایی که جاسوس شدن با حکومت های اسرائیل و یا غیر از او کار میکنن، اینها حمله ها را وارد میکنن و ضرری بیشتر میرسونن. و به همین اساس میشود گفت که روزهای اخیر روزهای سخت در پی بود و حالا میشود گفت که امکان دارد که در چند روز اخیر بازم تنش‌های زیادی صورت بگیرد. حتی زیاد کارشناسان به این نظرند که این جنگ در این چند روزه اخیر تمام نمی شود و این جنگ می تواند بسیار بسیار پیامد بدی داشته باشد و آینده این جنگ می تواند گسترده شود و حتی امکانیت وارد شدن پاکستان را با این جنگ مردم کم نمی بینند و فکر میکنند که امکان دارد که در روزهای نزدیک پاکستان نیز به این جنگ وارد شود. اگر که امریکا پاکستان وارد شود و امریکا را مستقیم به این جنگ وارد می شود و این جنگ بین کشورهای مسلمانی و اسرائیل صورت خواهد گرفت. حالا تا کجا این معلومات ها دقیق است این را دیگر ما میگذاریم به اونی که دیگر چی اتفاق میافتد. ولی به هر صورت ما همطوری گفتیم 1 ساعت در پخش مستقیم قرار میگیریم و معلومات های زیادی رو به سمت شما میرسونیم و ما کوشش میکنیم که در بعدا هم به سمت شما برسونیم. حتی اینجا یک صحبتی که را به سمت شما خواهیم رساند، صحبت بازیگری فیلم سینما قربان صابر که از نفران معروف تاجیکستان که در روز اخیر یک نوار بسیار جدی نشر کردن و این نوار بسیار تاثیرگذار بود و من اگر بتوانم این نوار رو به سمت شما برسانم از تاجیکستان هم گاگو یک صداهای به سمت شما برسانم بهتر خوبتر می شود. این رو من کوچک کنم اینطور. اخبار هجوم شغالانه پلیدانه اسرائیل به جمهوری اسلامی ایران یعنی خیلی متأثر و دلپاره شدم و من در اطراف هر کجا که رفتم کسی را ندیدم که دلش پاره پاره نباشد از این رفتار شغالانه این کشور نامرد، ناانسان، کودک کش. یک پاره شعر است میخوام اینجا قرائت کنم. به هر جا که هست خروش آوری، جهنده جهان را بجوش آوری، همه یک به یک مهربانی کنید، به کلی جهان پاسبانی کنید، جهان را بسازید همچون بهیش، مگویید هرگز سخنهای زیش، بگویید این جمله در گوش باد، چو ایران نباشد تنی من مباد. دلم برای ایران ذره ذره شد. پروردگار محافظ ایران باش. همونطور که شما دیدید این نوار در سامانه اینستاگرامی قربان صابر نشر شده است و قربان صابر همدردی خود را به مردم ایران رسانده است و دوستان گرامی و هموطنان عزیز از صفحه‌های مجازی ما دیدیم که حرکت سیاسی گروهی 24 نیز این عمل اسرائیل را محکوم کرد از مخالفان حکومت تاجیکستان و اینچنین سازمان ما نیز این عمل را محکوم کرد و دیگر سازمان ها و اطراف ها معلومات دقیق یا بیانیه های دقیق نشر نکردند و حتی سازمانی اصلاحات و رشد جنبش اصلاحات و رشد تاجیکستان نیز با راهبر شرفتین گدایف یک بیانیه بی‌طرفانه نشر کرد و از طرف ها خواست که به این حمله خاتمه بدهند. اما خودی فضای مجازی تاجیکستان نیز به دو طرف جدا شده است. طرفی که امروز بی‌طرفی را اختیار کردن و هیچ واکنشی نشان نمیدهند و طرف دیگری که این حمله را چیکار میکنن محکوم میکنن. بر همین اساس ما برنامه ها را برای معلومات رسانی به سمت شما رساندیم و کوشش میکنیم که برای شما تمام اخبارها را از جایهای دقیق بیاریم برسونیم و کوشش کنیم که هر روز 1 ساعت در پخش مستقیم باشیم و پیرامون این موضوع صحبت کنیم. و شاید هم فردا ما بیشتر در پخش مستقیم بمانیم چون روزی برنامه ما است و ما میتونیم ساعت ها بشینیم و صحبت کنیم و ان شاء الله که هیچ مشکلی برای ما ایجاد نخواهد شد. و همینطور امروز یک اخبار دیگر هم رسید که گروه های نزدیک حکومت ایران در که نظامی هستند در عراق آنها اعلام کردند که در صورت رسیدنی یعنی
کش شدن ایالات متحده آمریکا با جنگ بین اسرائیل و ایران آماده هستند از ایران دفاع بکنن و آماده‌اند با همون سلاحایی که دارن در مقابل منافعهای آمریکا در عراق و هر کشور دیگری شورکن حمله کنند. این اخبار جدیدی بود که به سمت ما رسید، ولی معلومات خیلی زیاد است، معلومات بسیار زیاد است که حتی امکان دارد که تمام دولت‌های اسلامی یک بلوک نظامی تشکیل کنند یا که یک آرمیای نظامی تشکیل کنند. حتی امروز یکی از نمایندگان ایران که در انتخابات پرزیدنتی سال 2020 بود اگر اشتباه نکنم با پرزیدنت قبلی ایران که از دنیا گذشت، با رئیسی، او در همونجا انتخابات رو باخته بود. او قبلا در شاخه‌های نظامی کار کرده است و او یک پیشنهاد کرد و گفت که ما با تمام دولت‌های اسلامی گفتگو داریم که بین پاکستان، ایران، عربستان سعودی، ترکیه و دیگر کشورها یک نهادی نظامی یا یک ارتش اسلامی تشکیل کنند که در مقابل تمام تهاجم‌های دولت‌های خارجی ایستادگی کند. حالا این اخبار از جانب دیگر کشورهای عربی و یا اینکه ترکیه یا پاکستان واکنش نداشته است، ولی حالا چون این اخبارها، چون این پیشنهادها از جانب ایران موجود است، ولی تا کجا این پذیرفته می‌شود نمی‌شود معلوم و دقیق نیست. حتی در رادیوی آزادی، یکی از رسانه‌های نزدیک به آمریکا، یک چیز نشر شده بود. من دومین بار رادیوی آزادی را به سمت شما بیارم که در رادیوی آزادی یک اخباری نشر شد که ایران تهدید کرده است که همونطور که شما می‌دونید ایران توانایی خیلی زیاد دارد، یعنی حالا چندین توانایی خود را استفاده نبرده است که میتواند حتی تمام مشکلات را در جهان وارد کند، مخصوصا در قیمت شدن مواد سوخت و بنزین و این چیزها میتواند زیاد ضربه بزند به جهان. اگر این کار را بخواهد بسیار دستهای بزرگی دارد که از اون میتواند استفاده کند و یکی از این چیزها را امروز در رادیوی آزادی نشر شد که ایران تهدید کرده است. بیایید را از رادیوی آزادی به سمت شما برسانیم دوستان گرامی. همینطور که شما میبینید در رادیوی آزادی این پیام نشر شده است. تهدید ایران برای ترک یک پیمان مهم و نفسگیر کردن بازار نفت. با افزایش حمله‌های هوایی اسرائیل به ایران، دعوت‌ها در تهران برای خروج از پیمان منع گسترش سلاح‌های اتمی و بستن گله‌های هرمز، یکی از راه‌های مهم نفت در جهان است، زیاد شدن. شما ببینید اینجا من برای شما سرخ کنم. ایران در باره خروج از پیمان منع گسترش سلاح‌های اتمی یکی از چیزها و دوم بستن گلوگاه هرمز، این یکی از راه‌های مهم نفت در جهان است که فهمیدید یکی از راه‌هایی است که نفت در اینجا میگذرد و اگر این رو ایران ببندد چیکار میکنند؟ این بسیار برای جهان و مخصوصا برای دولت‌های آمریکایی و اروپایی بسیار سخت است، چون قیمت بالاتر میرود و مواد سوخت در جهان بسیار ارزش بالا می رود. مسئله دیمی مسئله از پیمان همین سلاح اتمی بیرون برآمدن است. اگر که از سلاح اتمی بیرون براید دیگر هیچ جنگ تمام عیار شروع می شود و خودش اعلان می کند که سلاح اتمیش را ساخته است و شاید عین حال ساخته است، فقط اعلان نمی کند و میتواند از این استفاده کند و هیچ کسی در مقابلش دیگر ایستادگی کردن نمیتواند. خب دو دشمن دیرین و اشدی در منطقه روز 13 ایون بعد حمله بی‌سابقه اسرائیل به نشاطات هسته‌ای به پایگاه‌های نظامی و محله‌های اهالی‌نشین ایران به همدیگر ضربه می‌زنند. اسرائیل می‌گوید که هدف از حمله‌های سست و ضعیف کردن برنامه‌های هسته‌ای تهران و محو فرماندهان عالی رتبه نظامی است. در ضربه‌های چندین فرمانده عالی رتبه، سپاه پاسداران انقلابی اسلامی و دانشمندان هسته‌ای ایرانی کشته شدند. وزارت تندرستی ایران روز 15 ایون خبر داد که 224 نفر از جمله کودکان جان خود را از دست دادند. مقامات اسرائیل میگویند که در حمله‌های جوابی ایران حداقل 24 نفر از جمله غیر نظامیان کشته شدند. اسرائیل گفته است که حمله‌ها برای آن آغاز کرد که ایران قادر بود در ماه‌ها و یا حتی روزهای آینده سلاح هسته‌ای بسازد. ایران ادعا را رد کرد، میگوید که برنامه‌های هسته‌ای آن تنها هدف آسایشته دارند. اسماعیل بقایی سخنگوی وزارت کارهای خارجه روز 16 ایون گفت که پارلمان ایران طرح سندی را برای خروج از
عهدنامه منع گسترش سلاح اتمی تهیه میکند. همزمان مقامات ایران هشدار دادند که اگر حمله ادامه کند گلوگاه هرمز را میبندند. در همین حال دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا گفته است که امکان مصالحه بین ایران و اسرائیل وجود دارد، ولی کارشناسان میگویند که هم تهدیدهای تهران و هم خوشبینی ترامپ بیشتر یک بیانیه‌های سیاسی اند و تغییرات واقعی ندارند، نه تغییرات واقعی. خب حمید رسایی وکیل محافظ کار و تندگرای پارلمان ایران گفته است که مانندی در ابتی به معنی است، زیرا این پیمان همان مکان هسته ایران را از حمله اسرائیل امین نگاه داشتن نتوانید. خب یعنی نگاه کنید وقتی اینا در این پیمان هستند، در این پیمان بودن، به این معنی است که باید به اتمی بمب‌ها حمله کردن نشود اصلا، ولی همطور که شما می‌بینید اینا در این سازشنامه هستند، در این قرارداد هستند، ولی بازم به ایران حمله کرده شد. به این معنی این کارشناس میگوید که دیگر برای ما معنی ندارد ایستادن. محمد منین و وکیل دیگری تندگرا گفته است که طرح قانون برای اخراج از پیمان بین المللی باید در اولویت باشد و به پارلمان پیشنهاد میشد که با وجود بیانیه‌های بلند و سخت در تهران، تحلیلگران میگن که ایران در آینده نزدیک از پیمان بیرون نمیشود. حمیدرضا عزیزی محقق پژوهشگر تحقیقات بین المللی و امنیت بر رادیوی آزادی گفت که حالا با وجود فشارهای افزون از طرف تندگرایان احتمال ندارد که ایران از این قرار خارج شود. در صورت تصویب طرح در پارلمان آن را باید شورای نگهبان که اعضای آن را مستقیم یا غیر مستقیم آیت الله علی خمینی راهبری میکند تعیین میکند یا تصدیق میشود. خب این معلوماتی بود که به سمت شما رسوندیم. دیگر دوستان و هموطنان عزیز، طول 1 ساعت 15 دقیقه ما اگرچه گفتیم 1 ساعت در بخش مستقیم باقی میمونه، ولی بالا 1 ساعت 15 دقیقه شد. از همه شما حضور میپرسیم دوستان برنامه ما رو دستگیری کنید و در خبررسانی و اطلاع رسانی و جامعه جهانی و مردم تاجیکستان برای ما کمک کنید، کامنتری بیشتر بنویسید، لایک رو بیشتر بگذارید و ما خبرها رو بدون طرفداری از کدام جبهه به سمت شما میرسونیم و کوشش میکنیم که مردم تاجیکستان از هر اخباری که در جهان میگذرد با خبر باشند و بیننده باشد که تفکر داشته باشد، اندیشه داشته باشد، از معلومات جهان با خبر باشد و در این وسط بی‌طرف نباشد و بداند که در جهان چه اتفاقی میافتد و او چه ضرر به فرهنگ و هویت و خودآگاهی ملی او دارد. این مهم است برای ما، برای همین ما کوشش تلاش میکنیم که در هر وسطی که نباشد برای شما اخبار برسونیم، همونطوری که در زمانی که در مسئله جنگ اوکراین و روسیه ما پخشای مستقیم داشتیم و بی‌طرفانه نوارها کردیم. شما اگر ببینید اون زمان من سخنگوی حرکت سیاسی گروه 24 بودم و در سامانه حرکت سیاسی گروه 24 من نوارهای را انجام دادم. طول 3 روز ما نوارهای بی‌طرفانه و فکر نظر مردم رو گرفتیم و صحبت کردیم و این بار هم در مسئله ایران هم صحبت خواهیم کرد و هدف ما معین مشخص است که در هیچ حالتی که در جهان میافتد بی‌تفاوت نبودن و معلومات به مردم شریف تاجیکستان رساندن است. اون زمان ما برای مردم اوکراین صحبت کردیم و مظلوم ترین کسایی که اوکراین بود، یعنی حمله از جانب روسیه صورت گرفته بود، این رو محکوم کردیم و روسیه رو محکوم کردیم که به خاک یک کشور دیگر حمله میکند و در این مورد ما برنامه ایجاد کردیم، صحبت کردیم و در عین حال هم این برنامه رو انجام میدیم و اسرائیل که حمله کرده است به خاک ایران محکوم میکنیم و صحبت میکنیم و از مظلومان کسانی که هستند حد امکان برای جهانیان خبررسانی خواهیم کرد و هدف ما هم این برنامه ها فقط معلومات دادن و معلومات گرفتن از هموطنان ما است و ما از شما خواهش میکنیم برادرها ما را تنها نگذارید، در برنامه ما داخل شین و معلوماتی که شما دارین برای ما برسانید و صحبت کنین. رنگ یک کسی که امروز درآمد و صحبت کرد رنگ او نکنین و دور اومدین مردانه‌وار صحبت کنین و فکر نظر خودتون رو راجع قضیه برسونید. حالا امشب هم امکان دارد که تحولات جدیدی صورت بگیرد، همونطور که شما دیدید معلومات ها هست که دیگر علاقه جنگ آغاز پیدا کرده از بین دو طرف زد و خورد وجود دارد، ولی به هر همطور که شما میدونید بعد از ساعت 2 3 شب جنگ ها سخت‌تر می شود و ما باز هم منتظر میشیم که چه اتفاقی میافتد و فردا در پخش مستقیم با برای شما معلومات خواهیم داد. دیگر وقت شما رو طولانی نمیگیرم، شما رو به پروردگار میسپارم. پروردگار همه شما رو در حفظ امانش نگهبان باشد. سلام علیکم و رحمت الله.